سلام رفقا، خوش اومدید به موبوپلی. من امیر هستم و با معرفی دوتا بازی جذاب و فانتزی در خدمت شما هستم. اسم بازی اول اسنایپرمیزیشنه، یه بازی اکشن که توسط استودیوی جوی مورینسی برای سیستم عامل اندروید منتشر شد. اسنایپرمیزیشن یه بازی شوتر اول شخصه که به شما یه تجربه هیجانی از بازی‌هایی به سبک تیراندازی رو میده. این بازی به عنوان یه بازی موبایلی گیم پلی فوق‌العاده‌ای داره و تنوع اسلحه‌های درون بازی قطعاً برای شما جذابه. گرافیک این بازی هم یه سبک فانتزی داره که قطعاً از بازی کردن و کاوش کردن فضاهای بازی خسته نمیشی. بازی دومی که میخوام بهتون معرفی کنم یه گرافیک خارق‌العاده داره. بازی کاور فایر. وظیفه شما رهبری یه نبرد و تبدیل شدن به بهترین تیراندازه. توی کاور فایر شما یه سرباز هستین که وظیفه دارین یه جوخه رو در شهرهای محاصره شده، بیابونها و مزارع تحت تصرف چریکا هدایت کنید. قطعاً با گیم پلی عالی و تنوع اسلحه‌های توی این بازی هر دشمنی رو میتونید از پا در بیارین و شکست بدید. گرافیک این بازی واقعاً زیباست. همه فضاهای بازی با دقت بسیار بالایی طراحی شدن و توی این بازی هیچ گونه حواس پرتی نخواهید داشت. امیدوارم از این قسمتم استفاده کافی رو کرده باشین و حتما سعی خودم رو میکنم تا بازی‌های جدید و جذاب بیشتری رو بهتون معرفی کنم. تا یه قسمت دیگه، خدا نگهدار.